همه حالت خوب نیست؟ ایوه سرد کنم. تا بریم دکتر. خیلی خوام رانندگی کنم؟ نه امروز تو یکم باسم. تا بریم تا دکتر. دستم میلرزه. چطور؟ صابونه خریدی؟ نه هیچی نخردم. خب مال همینه. دارم به ماه گفت منو میخورم بسا بهتره کنم. اینده نه بردم نه بابا اینو. اگه تو خوام رانندگی کنم. مواظب بود. صابونه نخریدی همینه. از همون توش که ایدین آزاد کنیم تا حالا هیچی نخورم. یا آزاد بود یا چاره هم نیست. باید بسازی. تا آخر نام طلاقت دوری هر موقع خواستی برای نوبت گویزه چیه سو هفته؟ سیدم داشتی گفتی جواب آزمایش الکی جور که آمد دامه بکی متوجه نوبی بچه؟ نه جوابش فکر نبی و یکی اون از یک دیگه رویم اسمونه نوشته آها سوری انده اینش فکر نیست اسم ده جابجاکی نه که اسمم جابجاکی نمی برش اسم ده سری نه جا بزد چه ها؟ جابجاکی بچه نخید چرش کنی به تصمیم گیره یعنی یا نه؟ نیترم بلای سرش برم هرچی بود مادرم بچه منه حالا باباش هم هر چقدر بد بود اقل وجودمو داره بزرگه بیان اقل یه کاری که ایدیو که متوجه نو بود صبح نه بگو بچه خواهم بیا خاطری بچه اذیتت کنه یا هر چیزی یه چی بگم بچه مالتی نیست با آزمایش که متوجه بود چطور تیگه بگی مالو نیست و هم بالاخره باشه تایش های متوجه بود سلاحش دست پدرش کلید میره بنش یعنی چی؟ گفت چیشه؟ یعنی چی؟ همه چی چه؟ شا قفل عوض رو بیا های فهم نه ایگا تو مخوضش نکی چی عوضش؟ کشته دقا بیا چی با؟ هر چه بسیسی ایگام این یارن ما شما کلید قفل برس کردیم ما هرچی کلید کنن داخلش بود کی؟
باش خدا. دیگه چه؟ ای با همون موقع که سیلنا پیلتش سیم ایدرای قرارداد جدید و سیمنان خوشحالم که زندان آزاد بی امیرای که قفل لبس کلام بالا تو رن اون موقع دبی سیلنا رنوشی سیبی ها و سیلنا که فراختی بیاشتمش خیلی با ایدی صحبت کنیم باز که ایدی باز که پاتیام سیچه قفل لبس که ای باز که خاله واسل مجمع کنم باز که ایگام خاله واسل مجمع کنم مدارک مجمع کنم اند ما هم زیاد دلخوشی نارم کیر واسم باز که داره بری خواه مدارک مجمع کنم در باز کن چقدر بیشوره بیشورش همه حالا کنیست صابونه نخرد یه چیزی بخیر قذف نکنی من بس جمع کنم باش حداقل یه ننی آورده با خود نه شادی میخوای بچ بگی چه؟ برو بر میخوای بچ بگی چه؟ تو چه کار داری خانمات؟ نه خود بگی برو کارت انجام بده فاطمه فاطمه شنو خیلی چی کنه؟ هم برم راستش بخیر اون بین علاقه دارم خدا گیر بیاد خیلی گیرش هست چیکی؟ یه کاری قبلا که اون بده کارشو بیام من با همه چیز مبامی سی و خمم موارکه الان گیرم شاید با موندنه تصمیم تری کمه چون کنی من نیخوام تن اذیت کنم موقعی هم مجبور بیم فشاری پشت دارم حافظه بریم من نیخوام اذیتت کنم اگه خیلی به ماما با علاقه دارم ما از طبیع علاقه و منزل هست کار خوبی دارم هم نکنیم بابت همه اون کارا شرمنده شرمندگی نیست سود سمونه گیر بیام که بفهمم یه زن داری اما اول موضوع رو هم بگوی یا قبولی کردم با ترسی کنم یا قبول نکنم نه که یه هفته ای رو زندانی کنم با کمربند بیفتی به جونم به خاطری که
نترمشکاری کنم از لناس استفاده کنی. ما آدم فراموشکاری نیستم. چطوری حالت خونی؟ حالا خوب. آه؟ حالا خوب. اتفاقی افتاده؟ دوستش ناری یا اینطوری پرسی با دلشم؟ خدا رو بله، شکر بله. که بره. بس کن. کی میگه چه برای داره؟ کارت انجام بده. باز داری تو. این چه شای جینز زنه؟ فاطمه لیلا وای یه چشمی دوباره یه شلوه فاطمه. من آمون. فاطمه یا خدا فاطمه یه چشمی زینه. فاطمه. فاطمه مامو تو فشارش آوردی. نه سمه هیچی نباره. فاطمه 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 کم روغنی نزن دست برش. یه انگاه فشارش افتاده دست بتا لیست بریمش دکتر هستم بتا بریمش دکتر نه دکتر نیخوا چیش نیست صبونه نخرده مال نمیونه گوشی تو آوردی؟ نه دکتر نیخوا برنش نوتی گیته نه دکتر نیخوا صبونه نخرده یه ذره استراحت کنی بهتری بود دیگه چه تصمیم برای سرایی چه قصد مخیو یا اگه مرد خب ششم هم هیچیش نیست صبونه فقط نخرده به او دست بگی ایگم نبینش دکتر گوشی کو خفا بود تو درا باز کن هیچیش نبود باز کن این ماشته باز این سرمون سرداری بیاد لیلا بریمش کورو بیم بیمارستان بریم توی بیمارستان باری نیستیم و شری چه شری بود برای تیکونه دورداییمون که پزشکه برای همون رو چه کاریه تا بریمش خوشخور کادر درمان برش بیمارستان خوش قبلا اون رو کاری چرد ایتن روش راحت بره داخل این وضعیت انگار دلوزشی لیلا ده چمه حرف سر اصابم نبو تیگی چی؟ خطی مثلا امرو خیلی مشکوکی زنی اونجایی هرچی گم فاطمه رو دوست داشتم تو خطا میدونی ایده نوسته سر اصابم دوست داشتم درست او رو گردنگیران آزاده وی درست حالت کارم جیره ولی خدا نیتری سر اصابم بوی جیره بی بس کده چیخه هر سی تا علام کار چردن هر کاری چون خدا پیلمت سیاور نستی تو ده چه منو بلی کنی خیلی زنده رو بردی خاصه و بیام دستت خاصه و بیام خیلی هم دفعه یه بو نمیره بیافته سر دستت هیچیش نیست. فاطمه هیچش نیست باید صحبت شام فقط صبونه نخرده نیاز بیمارستان هم ناره گوشی گیرین نبینش بیمارستان تو چه کار داری؟ من خواه ببینم حالش نخواه خبر می دکتر اصلا بدبخت هیچ صبونه نخردی و حال گیره نه بیهوش و بی الان اصلا تیرش هم خب ضعف کرده مال ضعفه ضعف بکردی تیرش بازی که در تا الان بریم از بیمارستان یا آزمایشش بگه خیالم راحت امیرن اورژانسمون رو بروه یه گوشی تا زنگ که به نظرم چی نیل نیره در فیلم بگیره ده یه گوشی نه نداره سر اصابان نبود زیزمش که گوشی تا این هم نه نیلن خودون هم خود زمش که گوشی تا ما خوی برمش داخل کارش انجام میده میاد نیخوام بید داخل اصلا چین خب قطعش که میره این ها میره اینه قطع کن تا بدرم بیا کمک هم زورش نمید باش
زینه که این لج باز اگه به حسه کاسترمت تموموی چقدر که میابی اصلا بی خود که منو بردی بیمارستان ولش کردم اونو بمردم اصلا ایشان چه ایگو میدی ها که از من شلش آماده که دو ساده بیا باش دار سبتی مردم ایگم سیچمون آوردیم بیمارستان حالت خون نبین من نیفهمی نبندی نه واسه بینا حالت واسه نکن دست نسید نبابا. خوبه نکن ندرارش لیلا دست بردا باز سرام سید خوبه بی خود کردی من آوردی بیمارستان واصله برام پیادتی که ناسای ما رین دوباره کار زنده ایمون بریم و خواباتی یه ساعته بس آه کنیم ولی یه چه بیل سرام سید خوبه جدیش بس ناخمون زنی میره مثلا یه چه هزینه خم مرده بی سر دست تا بردیم بیمارستان به اوش نامه ما نبگی دل موسیقیست مهندش خینو برگرده باور کن آخه جاش کچیلو خینو برگرده چه جاش کچیلوی باید بالا نه ولش کن بازش نکن ایلا باز ایگی چه؟ منو برونه با مینو حرف نزن یهوی بینی مردی شرطم اومدم غذا درست کن منو برونه با مینو اپراتور تو بعدی چه اجازه برم. دایی منو برو بیمارستان بالا ما هرچی بهشو گم صبونه نخرده یه چند فشارش هم زیاده و بیای گوشم ندان خیلی اصرار چیم نبریم مثل نت ایدی بپیچ ایدی بپیچ اصلا چه الان بریم سرمت تموم چه برونه تو اصلا یه چی غذا درست کن میخوام صدقه سر غذا هم برمه بعدش برم هر جا یه چی یه بیمارستان رفته نبینه شو چش. ایگو ما حسلی که بالا بیام نار بالا تای سرم تموم کنه بعدی ره شانس چی طوریه؟ چطوریه؟ ای بخواستیم بالا نیام یا قفل عوض بکردی برا بالا چند ساسته برا فعلا جونت می دست بله. ببینید چی تیبو آخه دستم دیرو نه دست من ننه یه دیگه هوش رفت بیا ایگو دست من ننه نه تو چقدر لجبازی کنی مریضی خب خود مریضی مریض از این لحاظ نده یه بار دلم سه یکی ساعت بل بسوزه تا آخرش که چند وقت هستم به هوش رفتی؟ سابقه دارید هستم؟ دکتری؟ دکتر باید باشم تایسته به هوش بید نوسته تخت رازه بوی؟ رازه بود پنجره لبازش کنم جا تنگ نیست خب ایلا آه راستش بگه تو استراحت کامل چکنی غذا بهش بده تا برم بعد جواب آزمایشه چه بسونم برم باش فقط که جواب آزمایششان بده یک دو ساعت ایگون یکی دو ساعته من خون چرلو من خون لواتم من خون فلجم این را جواب آزمایشه میسونم نه نیاز دلسوزی دارم نه نیاز دلسوزی دارم کار خود حرف خود نزن. نکردیم بگو دیدی چی؟ الان فعلا استراحت که کنم خوام بویش تا بدارمش چشی چیش نمو شبش برمون گفتن نیست فاطمه؟ خب عمیق هیچی آماده که بیش گسنه شد صبونه هم نخرده فشارش هم زیاده بیا میدونش بازم آماده دارم چقدر بعد وقتی قضیه تکین نیشه خیلی حرف میزنی ها ما که ازتش که خوش افته آوازه می نه مثلا چشم همه خیلی گیره از بس که خوش مشکل ناره شام هی فشار روحی روانی رش وارد کنیم بعد وقتم یه مریضی یه چی داره بخنه گیره نه هیچیش نیست آخرش میفهم فشار فقط سرش من چشی که بخنه گیره آخرش اینو میفهمه سرطان یه چیز داره که بخنه گیره تمایگو آدم یه چیش بو بخنه گیره آخرش معلومه گفت دونم چکش کنم
بهش بشین حواس داشتیم هر باش. دوباره به حال برم اینو بری سانی بخواب نه خسته خوبه. نمیری ترسم سیش از ضعف که یه غذا بهش بخوره حالش بهتره. ایدی هم نیاز داره آزمایشه بگیره آزمایش رو بکنیم ما خون با فاطمه رو میسونیم شده نیاز نیست شبه. مطمئنی خسته نبودن خودتا ما خون رو میسونیم شده. رفیق ایدیه خوشیدت احتیاجشون نه نیاز نیست کن. ما به حس کام یه چی نداریم پنهونی کنیم چرا پنهانی کنیم؟ یک حس بلون میتونی که داریم به چیزی پنهونی کنیم آخه کسی که چی پنهون نکنه کار به چی ناره اصلا گیریم نگاه یه گیری داریم نه چیمون نیست. هیچ تو من نیست خداش ما دارم آزمایش کنیم آها خدا کنم نگید و نست نگید فاطمه نگاه خوبی؟ تمام چه نگاه هرچی اصرارش کنم قبول نکنن ایگو خمونی خیم برایم آزمایش رو بسونیم. ما هرچی اش گفتم ایگوش هم مشکوچین نواستا غذا بخوریم غذا تو چه خردی بعد بگم کار دارم میخوام برم زیده بر آزمایش رو بسون. ده ساعت درشیه بس لیلا بس باش والا تو من میشم میره میرینه من میریشم ای خدا اوکی که همزمان دو تانه خیلی هم خیلی مثلا هیچ نسبت با تو نمانده شاید دستم رو ننه خود برام بیار ای گفت دستم ننه دستم رو ننه اگه پنده یاد نشه بله نه دستم بکن حبیب بشی نمخواه باید بی ثابت شروع یا نه برو بشو نه نمایدی چه هم و دیرش ایران همیش او بلیش کده همه دیرش چه مرزی و از آتا فلان نمیری تو اپراتور مات بزانی خیلی میشه جون نی خبره جواب از من شد کنی؟ با من رو چسبی بزیم بگم به که با این تنفر رو بس زانی 4 زنی کنی کنی پاسی بخش چرا بخش من؟ ما اشتباه کردیم چرا اشتباه کردی؟ تونه اذیت پنهان کردن تا زن داشتن تا یا کلگری که زیمه من نخواستم بزنم خود اذیتی که این سر اعصابم بعدم پشیمون بیم از او رفتن چی یومم سر اعصابت؟ ما واقعا یکی فهمیام زن داری سر اعصابت بیام یا تو سر اعصاب بی یکی درومون گم دل بیمونه بزنم سر برمونه بومینه سر اعصابت بیام چه سر اعصابی داشتم؟ گیر چی بدی؟ الان بگو دیگه به موقعش سر الان دتمون رنگ داره مثلا مهم نیستی تو سیمون من تو را دوست دارم اسم دوست داشتن سر زبون کسیفت نیام یکم یه سوال ایدی باطنم
این دوست دارمت واقعیه؟ من فکر کنم داره سرها کلانی انگار سر من کلانی واقعا دوستش داری؟ یادت رفتن من چی؟ بازم ایشان تا فیلم بازی کنین ها؟ این فیلم بازی کردنه خیلی وقت فیلم بازی کردن از تموم که اینقدر که تو کلان میرسن مو هیچ که کلان نناسن فاطمه این چند روز یادم نرفت ولی این بحث دوست داشتن خیلی سیمساریه خونم واقعی یا نه؟ ها واقعی خیلی چه بکنی؟ خود چه بکنی؟ یادت رو احترام چه بکنم؟ میخوام باید ثابت کنم نشونه رو میخوام چه کنم؟ برس بزار سرم جواب آزمایش دونه نفسو ببش داشته شب که نقرده رو بگورم باشه ایران فیلم برم اتاق کارش دارم هم باشه چه کارش داری؟ دل بی قلبه بسونی؟ زورتیه؟ نخشتیا؟ شاید هم خوشم برو بریز ایدی بریز خیلی کوله بره من تا بیرون عمرم جواز باید شستونم الا خمرم رو بومینه لینا پشت اینای اپراتور پیل داره خیلی بخواه برم بیارم اشتی؟ تو بردم پشت ما به نظرت بومینه تو اصلا رایده جو فایل تخیر دکنم من چی کردم؟ واقعا متوجه نیاموی که چه کردی؟ من زن زن داشتم جور میکردی خب من چه واقعا جور میدونم واقعا حالی نیامو نه یکی سرمو کلانویی یه خوش جرم حسابیو بود چه جور؟ تو زن داشتی احمق زن داشتی اومه ما بگوی مجرده مثل یه مونه ما بدونم ما بگم مو اصلا ازدواج نکنم بچه هم نارم مجردم اینو بی؟ اصلا 600 شاخی طوری مثل رشدی کرده ما تکلیف با مشخصه ایدی سه روزه میکنم یه مونه ازدان سرم نامه طلاق من خواهی امضا کردی تموم 2 هفته ده خدا حافظ دوست دارم حتما اشتباه کردم بیام بس کن بیرون کم استراحت کتم بیام برای بیرون چیکاره به جا آزمایش علمونه بستونی خب هم دستان و هم پادارم نیخوان هم زبون درازی دارم نیخوان جواب آزمایش ایگاه خب برم استوری میشون آی هم خود بره بسن به شما برم بیرون کار ساعت دارم ایگاه خب زیاد اصلا میکنم که آزمایشم احساس کنم شک کردم دی الان چه بخیر به هی اصرار کنید خیلی شکی کنم یه چوی بیا تا بخوریم بریم چشم بانو چشم آشنا نوری زنگ بزنی دایی شیفی یا نه ایتره ما 2 دقیقه با اپراتورمون هم میتونیم صحبت کنیم مهونه منم چه؟ اونه مو بخواه دوباره تکرار کنم چایی تنخم خوشحالم که ایدی نظر بدار ایدی نیتره دیستی نظری جز نظره رو داشته بود سی چه؟ نافش نافل بسه؟ شاید چی خواسته از اون حرفی بشه خیلی زرنگیته نه توی چوبی رفاقتی خواهیستید بگم خدا به حرفای ما گوش میه و حرفای تو گوشیده بشه چه صدا اتفاقی بسته بود اون گذشتش تیاده چه اتفاقی؟ کلا نگاه هر چی دید که خواست همه بچین این چه چیزیه که ایدی باعثه و ایدی که تو ببنه شاید دوست داشتن زیادتر لهه زنه به عشق اصلا خواهم میره تشنج کنه کف بار رو روی چیزی میکنه به عشق والا ببینیش نه؟ فکر کنم وقت میبینیش